بالاخره آمد. بریم که چیکار کنیم؟ بریم که آنباکسینگ کنیم. پس بریم که آنباکسینگ کنیم. خیلی جالبه، خیلی هیجان داره. مواد نیاز وسایل مورد نیاز برای آنباکسینگ. از این تقایی که ایت میگیرین میه بالا ول میکنیم میه پایین. بله اینم از دکار قاف رفتم. گوتره چینی ای بیدم گوتره بریم آنباکس کنیم. شما رو هم بیارم این پایین. باش شما رو هم بیارم این پایین که ببینیم دیگه. خب بریم که آنباکس کنیم دیگه. خود شما میفهمین هیر نبینین دیگه. چه چسب کاری کرده ایر. اول کسی که ایر فرستاده. اوپس خطی کرده. چیا فرستاده؟ پلیستیشن 5 پلیستیشن 5 ببینین ببینین جنگ جنگ جنگ. Oh my god! Wow! بریم کارتون های اضافی میبینین یا نه این گوشه. بریم این آنباکس کنیم. خیلی هیجان انگیزه، خیلی هیجان انگیزه. باز میکنه. بله اوه مای گادنس. آقای چقدر لایه لایه داره. شما سر کار گذاشته تا صبح کارتون باز کنیم بازم پلیستیشن 5 نیه. این دوتا کارتون شد که باز کردیم و کلن ایتا شد. خب این هم تصویر بهتر شد. حالا من نبینیم اشکال نداره. بله همینطور که میبینیم این هم باز کردیم و این گوشه یک چی داره. خب اولین چیزی که ما میبینیم کابل پاوری ها هسته. یک کابل پاورینه و بعد از اون یک کابل جلوتر کابل پاوری ها چند تا دفترچه و چه استند نه یا به حساب همون چیزی که پلیستیشن هم دارن روی و اوشلی شد چه کیفیت داره. دست دادم به ببینین اصلا ایر با دست بگیری بازی کنی. اوف صدا دکمه میشنین؟ این ادوانس این از کنترل ها دیگه چی داره؟ یک چیز دیگه هم داره کابل HDMI برای وصل کردن چی که مخصوص خود سونیه. خب این کارتون سر یاد ما در میاریم. همچی کارتون دیش چرا ما نمیدم در نیاوردیم. کارتون به کارتون ها
هیجان دارم. اینی رو هم چپه میکنیم از داخل از این اصل کار در دیگه تا کارتونی هم هیچی نداره. خب حالا برای اصل کار میبینین چقدر کمک سنگین رقم هست باشه که در بیاریم. او مای گاد او افتاد نزدیکی بشکنه. این فقط پیچونده دورش. Holy shit. این هم از پلیستیشن 5 و این هم از این چی از حالت تو رفتگی هایت، مثلا چیزی نیه که روی چاپ شده باشه، داخل خیلیه یک چیز عجیب غریبیه خدایی. یعنی مشکل ببینیم برای پشت سر مثل کنید چه از کارتونه یا پشت سر یا تو کابل USB ساده داره، لان داره، HDMI داره و کابل پاورینه دیگه ای که CD و روبروی هم یک USB دیگه داره، یک USB تایپ C داره و دکمه روشن کردن اینا داره. خیلی خوبه، خیلی خوبه. وصل میکنیم به چی؟ به مانیتور یا حساب فنزه، حالا هرچی میریم وصل میکنیم ببینیم که کیفیت چجوریه. راستی مشکل یکم چی بود؟ کیفیت ازی مال خود کارتونی نوشته که نوشته تا 8K و تا 8K فکر کنن اگه تلویزیون 8K داشته بشی بیا این بازی ها رو بکنی واو چی میشه. و ای که حالا ما خود تلویزیون 8K نداریم، اگه دوست داشتین حتما داخل کامنت ها بنویسین دفعه بعد. و ای که حالا ما با 4K بازی میکنیم 4K ولی با 120 فریم در ثانیه. حالا یا همون رزولوشن بگن چی بگن حالا هرچی. خلاصه در مورد ازی دیگه توضیح دادم. بریم این وصل میکنیم بیایم که با هم دیگه یکم گیم بذاریم. چی گفتین؟ بیایم. ما به این خونه دیگه وصل کردیم و دسته ازی چنان کیفیت داره و مثلا برای چیا خیلی مزه میده وقتی که تیر میزنیم قشنگ دسته میلرزه داخل دست شما. بریم بعدی. این قسمت ازیر که میبینین تاچه و باش که من تلویزیون برای شما نشوندم. ببینید جاشو مثلا بنویسم و هر وقت که چی میبینید
اگه کامera زوم کنه ببینید تمام قسمت تاچه و کیفه. بریم بعدی بعدی. چقدر لبزه داره میشه متوجه صدا ازش و کامل چیه؟ کامل یعنی معلوم بشه که کجا هست، حتی برعکس که بکنیم. اینجا میکروفونه که صداش الان دارم داخل میکروفون از این فوت میکنم و حرف میزنم. ببینید جور که میگیریم بدتره، حالا نزدیک که میگیریم ببینید ولی کیفیت 4K خیلی جالبه. دسته داخل نسل داره کشم میدرزه. خب الان گفته که خب یکی میتونم کنم باشر کنیم ایکس میتونه. خب دیتا بزنیم که میشه. خب ما ایکس هم بزنیم دیگه. صدا از زیر بشنین؟ این صدا کنترله. زیاد همین وقتی که پلیستیشن 5 داره این وضعیت هم میره. زمانه خب دوستان، این هم از ویدیو امروز، ویدیو آنباکسینگ پلیستیشن 5. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین، کامنت بذارین و کانال منم سابسکرایب کنین و ای که از بعد قرار بازی های بهتری و جالبتری انجام بدیم با پلیستیشن 5 و گیم پلی خوب با کیفیت داشته باشیم. پس اگه از این سبک ویدیو دوست دارین حتما کانال من سابسکرایب کنین، زنگ کنار هم بزنین که از بعد گیم های خفنی در راهه. خب خلاصه امیدوارم که خوش شما آمده باشه. تا ویدیو بعد پیس اوت.